خیلیامون هر موقع اگر دردی داشتیم رفتیم سراغ یک سری قرص‌ها مثل ایبوپروفن و از اونها استفاده کردیم تا درد موقتمون رو از بین ببریم. اما به این فکر نکردیم که در آینده میتونه چه عوارضی برای ما داشته باشه. در این ویدیو میخوام به طور کامل در مورد یک سری قرص‌ها مخصوصا ایبوپروفن که میتونه در بلند مدت عوارض خاصی برای ما داشته باشه صحبت کنیم. پس اگر شما هم جزء دسته از افرادی هستید که از این قرص‌ها استفاده میکنید، این ویدیو مخصوص شماست و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دل که در یک ویدیو دیگر همراه من هستید. من دکتر امیرحسین ربیع‌راد هستم و اینجا کانال دکتر امیره. ببینید خیلی اوقات همونطور که گفتم برای اینکه یک مشکل زودگذرمون رو حل کنیم از یک سری قرص ها کمک میگیریم و به طور موقت مشکلمون حل میشه. اما خیلی اوقات به این فکر نمی کنیم که در بلند مدت میتونه چه عوارضی برای ما داشته باشه. یکی از مهمترین اون قرص ها چیزی نیست جز ایبوپروفن. ببینید اول از همه به این بپردازیم که زمانی که ما ایبوپروفن رو مصرف کنیم چه واکنش هایی در بدنمون رخ میده. ببینید شما زمانی که ایبوپروفن رو از دهان دریافت میکنید به صورت قرص، در دهانتون یه مقدار واکنش داده میشه، اما مقدارش خیلی ناچیزه و در واقع میشه گفتش که به چشم نمیاد. اما همینطور که وارد معده میشه و بعدش هم وارد معده میشه، در اثر ترشح آنزیم های گوارشی در معده به یک حالت نرمتر در میاد و از اون حالت اولیش در اومده و تغییراتی کرده. بعد از اون وارد روده میشه. اکثر این قرص ها و همچنین مواد مغذی که ما دریافت میکنیم در روده کوچک ما جذب میشن. پس چی شد؟ تا روده اومده بعد در این روده جذب شده و بستگی به این که شما در اون تایم، یعنی در معده شما یا در روده شما چه مقدار غذا وجود داره و چه غذاهایی خوردید، حدوداً بین 30 تا 60 دقیقه طول میکشه که اون قرص اثر کنه و بعد از اینکه اثر کرد وارد جریان خون ما میشه. حالا از اینجا به بعد بیایم بپردازیم که زمانی که وارد جریان خون ما شد چه اتفاقاتی در بدن ما براش میفته. ببینید زمانی که وارد جریان خون بشه، برخی از آنزیم ها که سیکلوکسیناژ 1 و 2 نامیده میشن رو مهار میکنه. این سیکلوکسیناژ 1 و 2 در واقع چه کاری در بدن ما انجام میدن؟ این آنزیم ها در سنتز پروستاگلاندین ها نقش زیاد و مهمی دارن. حالا پروستاگلاندین ها چی هستند؟ ببینید اینها در واقع میان در التهاب، درد و یک سری عوامل حیاتی بدن ما تاثیر میذارن و ما یه جوری اونها رو حس میکنیم. و زمانی که ما این قرص رو دریافت میکنیم، اونهایی که اومدن بر روی پروستاگلاندین ها تاثیر گذاشتن رو مهار کردیم. یعنی چی؟ قرص رو میل کردیم، آنزیم هایی که بر تحریک یک سری عوامل مثل درد نقش دارن رو مهار کردیم. پس در نتیجه شد درد ما کمتر میشه و این دقیقا نتیجه ای که ما میخوایم از خوردن و استفاده کردن از قرص به دست بیاریم. اما خب اومدیم فایدهش رو دیدیم، اون چیزی که ازش میخواستیم رو دریافت کردیم. آیا ضرری رو هم برای مخصوصا کبد یا معده یا روده ما هم داره یا نه؟ ببینید پروستاگلاندین ها که همونطور گفتیم برای سنتزشون از اون دوتا آنزیم استفاده میشه، یک کارایی دیگری هم داره. اون چیه؟ اونم اینه که میاد تو معده ما میزان مخاط و ترشح مخاط رو بیشتر میکنه و در واقع میشه گفت از کم شدن اون جلوگیری میکنه. و زمانی که این پروستاگلاندین ها کم بشن چه اتفاقی میفته؟ طبیعتا اون مخاط هم در بدن ما کمتر میشه، مخصوصا در بخش معده. زمانی که این اتفاق بیفته چی میشه؟ ببینید معده ما همونطور که گفتیم اسیدهای خیلی خیلی خطرناکی ترشح میکنه که اگر شما اون اسید رو به صورت جداگانه بر روی آهن بریزید میبینید که اون آهن ذوب میشه. و چرا این معده ما از بین نمیره اگر همچین اسیدهای خطرناکی داره؟ دقیقاً به خاطر همون مخاطیه که در معده ما ترشح میشه و برای جلوگیری از اینه که معده ما ذوب بشه. پس چی شد؟ زمانی که ما درد رو کمتر کردیم، همزمان اومدیم یک تاثیر رو هم بر روی مخاط معدهمون گذاشتیم و باعث شدیم که مخاطمون در معرض خطر اسید معده قرار بگیره. خطر بعدی دیگری که خیلی ما رو تهدید میکنه برای کلیه هامونه. چرا؟ ببینید ما این قرص رو دریافت کردیم، مصرف کردیم، وارد جریان خونمون شد، اثری که میخواستیم رو ازش گرفتیم، همه کارش که تموم شد، اون بازمانده هایی که بعد از بدن دفع بشن به کجا میرن؟ میرن کبد، بعد از اون ورم میرن کلیه و از طریق ادرار دفع میشن. اما زمانی که این اتفاق برای بدن ما زیاد بیفته
بیفته چه اتفاقی میفته؟ اون عروق ما تنگتر میشن. چرا؟ همونطور که گفتیم پروستاگلاندین ها که در مخاط معده ما نقش داشتن در اینجا هم نقش دارن. پروستاگلاندین ها باعث در واقع میشه گفتش گشاد شدن عروق میشن و زمانی که میزان اونها کم بشه، مخصوصا زمانی که شما بلند مدت از این قرص استفاده میکنید، باعث تنگ شدن عروق میشه و هم میتونه خیلی از مشکلات رو هم برای قلب و بقیه اعضای بدنتون هم برای کلیه به وجود بیاره و همچنین توصیه میشه که افرادی که دارای مشکلات کلیوی هستن از ایبوپروفن استفاده نکنن. و اینها در واقع اثرات بلند مدتی هستن که ممکنه شما در اثر استفاده کردن از مسکن ها مخصوصا ایبوپروفن بهش درگیر بشید. پس سعی کنید تا جایی که میتونید اگر بدنتون توانایی تحمل اون در رو داره تحمل کنید و از زیاده روی کردن در مصرف این قرص ها خیلی جدی پرهیز کنید، چون میتونه در بلند مدت هم به کلیه معده، کبد و بقیه اعضای بدنتون اثرات خیلی بد و شدیدی بذاره. مرسی که در این ویدیو با من همراه بودید. الان 2 تا ویدیو روی تصویر مشاهده میکنید، ببینید، لذت ببرید و همیشه بدن سالمی داشته باشید.